25,000 نیروی ویژه به شمول زنان. راه اندازی بیش از 9,000 عملیات شبانه، رهایی بیش از 400 زندانی از زندانهای طالبان، گرفتاری اعضای رهبری طالبان و گروه‌های هراس افکن دیگر، بازپسگیری ولایت‌ها و ولسوالی‌هایی که از سوی طالبان سقوط داده شده بودند. کار همین سربازان است. در هر جای باشه ما در سراغ اونا میریم، اونا را از همون جا دستگیر یا از بین نبریم. من خپل مرگر لاس اور کړه ما پسنګ کې او هغه ډیر درد هم لري، ځکه خپل نږدې مرګری له لاسه ورکوي لکه ورور په شان. صفیه فرمانده یک کندک چرخبالهای نظامی است. اما مانند دیگر خلبانان برای نظامیان در پایگاه ها مهمات و غذا می رساند و جان باختگان و زخمیان را انتقال می دهد. میخوام؟ آپری فلاد دستچا. کامپلیت. کیلو کی کبی دوز؟ لا. پاسینجر بی؟ پاسینجر بی. کابین دوز فرانر هاب؟ لا. انتقال مهمات در تقریبا هر چندین ولایت هایی که مال ثابت داره ما نشست کردم، بتونه رنوی داره در کلگی ولایت ها سفر کردیم. خوش آمدیم. مانده نباشیم. رسیدیم بخیر؟ کجا آمدیم دگر باز؟ بخیر باشیم، سلامت. این میدان نظامی مزار شریف. بلخ، 19 ماه دلو. برای راه اندازی حمله بر طالبان در ولایت های شمال برنامه های بزرگی باید در ریزی شوند. ما پلان خود را و پلان گذاری خود را بر سال آینده فیلان ادامه دارم و اجرا میکنیم. انشاءالله که در سال آینده با یک پلان خوب، با طرح خوب جهت سرکوب تروریسم در شمال در روی ورق و در عمل روش عملی خواهد شد. با ولسوالی چمتال می رویم. جایی که پیش از این تنها مرکز ولسوالی در اداره کامل نیروهای دولتی بود. در دست راستتان یک پوسته است فعلا. امیال اگر ببینین برتون معلوم میشه. اینمی پوسته ما شهید زخمی داریم. واقعا ولسوالی چمتال یکی از مراکز ثقلشان و مراکز قمندهشان بوده. در طول امرت سال تمام قماندان های کلیدیشان از چمتال هستن و یا هم بعضیشان از چاربولک هستن. ما در طول امرت سال ها فعلا یک چار ولسوالی سقوط در شمال داریم، تحت اداره دشمن است. تا دو هفته پیش نان پاسگاه‌های پلیس و اردوی ملی را در منطقه ولسوالی چمتال نمیتونستن با موترهای نظامی انتقال بدن و ایر افراد غیر نظامی میبردن انتقال میدادن. کاملا این جاده بیشتر تحت کنترل طالبان بود. اکنون مرکز سوق و اداره نیروهای دولتی همین جاست. برای رفتن به روستایی آماده می شویم که هنوز هم از حضور طالبان در آنجا سخن زده می شود.
روز گذشته تو قماندان های قوی از اینها کشته شدن. یکی ولسوال خود چمتال به نام جابر نام داشت و یکی هم ملا نقیب الله که صبح ساعت 7 بجه خودش منگذاری میکرد تا از طریق قوا که مفهوم نداشت به ما سر بین بودیم که بو یک قماندان خیلی بجستی چمتال بودم که صبح کی بین افتم و اون سر دیگه شابه قشم کار کردیم ما طریق برنامه که بتونیم بخیر اون رو بین بریم بچه‌ی ما نظر به یک مطلع که شما هستین او آمده بکنین دینجرا رو نیه برین دینجرا ضرور نیست دینجرا باشد اینجا نیروهای ما شما پیاده اوجه هست اینجا هستن صحیح یک مطلع خود جور کنین دیگه هم اینجا باشه صحیح بچه‌ی ما دیگه در مطلع هم تنظیم میکنین اگر باز کمون آنبیا کمون تاشین بچه‌ی ما اونجا هست تا مقصد در حدود 7 کیلومتر راه است. آخرین مرکز سوق و اداره نیروهای دولتی قلعه غوث الدین در چمتال است. که ما خودم رفتم تانک کماندور رو میده که کمانزو بلو کشیدیم و در روز تقریبا 34 نفر طالبان به شمول ولسوالش و نشان در کمین کشته شد. آلی دین اخت اخ دشمن نمون نه اینجا نیست کار مکمل کجی شده تا این تصویر مکمل کجی سید کفتان است یعنی کجی سید کفتان است که دایجا مسیر است که ما شما دشمن آمده که جنگ دار خوب است خوب است که جنگ ما جمع شود خوب است که جمع شود تلفات فعلا موجود ما این مورگ نمیذار جنگ در مزاری به نفع ماست دیمی کل چمتال به نفع ماست در نه ولایت در سمت شمال و که نه وانو که گرزیدلم چی وقت خانه رفته بودی؟ خانه دو میشتی مخکتلی و ما کورتا بیم در خیر در خودی نسیه کرد و وقت را رسید جون در خیر زبا دخمنم مخی کرده در نشو تینگی در مونگ در پوشی در کمندو در نور خدا ورگان در مونگ سر انشالله در که همانا نشتا در واده ریده حالا پس میریم ما به مرکز سوق اداره یا پس میریم به قلعه جنگی یا به خود؟ نه به سوق اداره میریم تا که همین کل قطار فاز بازگشت نکرده به سوق اداره میریم به مرکز سوق و اداره مرکزی چمتال برمیگردیم قبل من عبارم رخصتی میگیرم والا خدا میفهمه دیگه هنوز خود نو شروع کردیم ببینم چی وقت وضعیت خوب شد میرم حدی اقل این وضعیت مزار خوب شد نشد فامیل هم میرم من در یک شاید خیلی اساس و جنگی آمدیم بخیر نمیفهم که چقدر وقت اینجا هستم چون دامدار در جنگ هستیم سری برای دیدن چگونگی راه اندازی یک عملیات نیروهای ویژه باید به کابل برگردیم. دوست جنوب شرق و غرب اهمیت میگیریم از طرف تارگیر هم اهمیت میگیریم که کس را اجازه نمیتیم که از داخل بیرون برای و از بیرون برای داخل ما اصلا مجسید سلاشت هم داریم و پاچی هم داریم هم کار خودم معمولاً در قبلاً که میکردم ما میکنم این دقصه نشد ما میدونم که چه میدونم انتظار خواننده میکنم بشنیم و ملکی را قطعاً و دقت همه چیز ببینیم که زنا و مردا هر کسی که میاید به طرفتان تلفات ملکی نباشد برامادن تحقیق و تلاشی نامربوط ما میشه اگر کدام چیز مشکوک و یا کدام معلومات دارستاریم اینجا تشریع وظیفه است که قرار است امشب ما بریم اینجا به جزئیات تشریح میشه که همگی امو کار خود در جریان عملیات بفهمن که کی در کجا میره در کجا جای به جای میشه چگونه در محاصره میکنن وظیفه ما تحقیق و تلاشی خانوما و اطفال و همچنان حفاظت از آنها در جریان تحقیق و تلاشی کدام چیزی که ما پیدا کردیم در قماندان بلوگ و از بلوگ راپور میدیم دوست ها امنیت تیاره را بسیار خوبش از تیاره که پانش دین امنیت تیاره را مستقیم سهم سهی میگیرین بعد از امنیت تیاره را که گرفتین تیاره پرواز کرد هر کس با مستقامت های تعیین شده بسیار به شکل فاصله دار جدی بسیار به خونسردی پیش میره مهمات به قدر کافی باید ببری که احیانا خدا نخواسته اگر گپی میشه تو بتونی که کار خود را به شکل درست پیش ببری منتظر به کسی نمانی به خیر و سلامت باشین انشالله
بخیر برین و بخیر بین. خوشحالی کو افتخار کو دی باندې چې لاش د وطن خدمت کو و چې کله منځ وخت خپل منس کو چې وخت نه یو وخت خونه کې دی ټیم منس نه کې کله چې منځ وخت راشي بس خپل منس کو بیا غن رسو زوځي پیدا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ای گروپ از سربازای نیروهای ویژه هستند که دو هفته پیش یک عملیات ویژه را در ولایت بادغیز را اندازی کردند و 62 تن از نیروهای امنیتی را نجات دادند. اکنون هم با این چرخواله که صدایش شما میشنوین نشست میکنه و ما به یک ولایت دیگه میریم و یک هدف خاصی است که اینجا عملیات ویژه راه اندازی میشه. همه نیروها به روستای در یکی از ولسوالی های شمال رسیدند. بابا جان گیری مورا کم کنی از یک می خودت یک طرفه کنی تمیز کنی می یک طرفه کنی خودا خطا از پوین جان موجو از اول نخست خانه های اطراف هدف را محاصره و بازرسی می کنند. همه اعضای خانه را بیرون آوردند. سروشه و ماهجبین از زنان تحقیق میکنند. کوچکترین اطلاعات از اینان برای دست یافتن به هدف با ارزش است. دشمن هست دیگه شما کار نداره. درست یعنی یک دقیقه ما میول برتون چی حالش میسازم. برای رهبری عملیات باید یک مرکز سوق و اداره موقت ایجاد کنند. کبرا. مردم در این منطقه از باجگیری های طالبان برایم قصه می کنند. چطور کنیم؟ خب بازار اگر بگیرن خب بگیرن میگیرن دیگه نمیگیرن. والاش طرف جنوب است یا طرف شمال؟ تقریبا طرف شمال میشه. شمال شرق میشه. چرخبال های مسلح تصویرهای منطقه و نیروها را به فرمانده عملیات می فرستند. بچه ها یک جای جمع میشیم قرار. شروع بکنیم نظام خانه و تصویر تلاشی را تعرف به داخل یه چیزی دیده نمیشه. در داخل تعرف دیده نمیشه هیچ مکمل. رایش پیدا کنین یک دور بزنین دور اولی را و نموش هر کدومش از یک قسمت دیگر را داره. فلاد اگه میشنیم رنگ تصویر تا تغییر بوده بده. یک کمی زومش کنم هم یه اولیه را رایش پیدا کنیم رایش هم. در چی وضعیت از کماندان صاحب کجا هستن؟ میبینین بچه را؟ از سوق دارای کسیه شدارتون صدا میکنم میبینیم شما دارا؟ دال تلاشی هستن که خانه ایجا را زیاد است. درست میبینین که در کدام خانه را فیصلی ما هست. صدایتون نمیویم اگر کش میکنی زیگنال را؟ یکم جوی که هست. مسئولیت ایلیاس ردیابی زیگنال های مخابره های طالبان است. در این منطقه خواله نیست. آل زیگنال ها را پیدا کردن نتونستی. چیزی ندارن زیگنال. نه بسیار جستجو بسیار تلاش کردم. برای فعلا خط میای هر طرفی میای دیگه. برای فعلا عملیات دو ساعت ادامه می‌یابد. و اکنون باید همه گروه ها خودشان را دوباره به محل های نشست چرخ بالها برسانند. در تاریکی شب به راه می‌افتند. کمک دوربین های شب بین راه می روند.
اما برای کسانی که مانند من و همکارم نخستین بارشان است در چنین عملیات شرکت می کنند، استفاده از دوربین شب و راه رفتن در زمین های ناهموار دشوار است. انتظار پایان می آمد. با سربازان خودمان را برای برگشت به مرکز به چرخبال ها می رسانیم. کماندان صاحب، خلاص عملیات آمدیم. چطور بود نتیجه؟ خوب بود. تعداد و دو همکارش زنده تزگیر شدن. دیگه بدون کلام تلفات دوست و تلفات ملکی دوباره به خیر بازگشت کردیم. یا آخرین عملیات خواهد بود؟ امیدوار هستیم آخرین عملیات باشه به خاطر صلح بیاید کشور ما. دیگه یارزوی ما است. اما هرچی که هر کسی که در مقابل مردم ما صلا بگیره و در مقابل مردم ما دشمنی بکنه، در حقیقت ما تا آخرین لحظه هستیم. هیچ کدام از این عملیات ها به حمایه نیروهای هوایی امکان پذیر نیستند. پشتیبانی عملیات های شبانه با چرخبال های جنگی مجهز با بم های لایزری از سوی زنان و مردان خلبان انجام می شوند. حسینا در بیرون از افغانستان آموزش دیده است. او نخستین بانوی است که از یک سال بدین سو عملیات های شبانه نیروهای ویژه را پشتیبانی می کند. رابطه رهبری شده هست، ام غیر رهبری شده هست و قسمت کامره دارن، لایزر دارن که ما از طریق از اون میتونیم که بر نیروهای زمینی و نیروهای که خاص مثلا هلیکوپترها هستن امروشون کمک کنیم. این سربازان در نزدیک به 2 دهه قربانی دادند. سال پار رئیس جمهور شمار قربانیان نظامیان را 45,000 تن اعلام کرد. آمار تلفات امسال روشن نیست. این نظامیان در هر جای با تهدیدهایی روبرو هستند. راه اندازی عملیات ها، حمله های انتحاری و انفجار ماین ها از نظامیان قربانی می گیرد. به یکی از شفاخانه هایی که سال هاست زخمیان جنگ را درمان می کند می رویم. چندین زخمی زیر جراحی هستند. به خاطر که داخل عملیات خانه می ریم، زخمی را که از حمله انتحاری امروز آوردن باید ماسک بپوشیم و این لباس ها را داشته باشیم که عملیات زخمی چطور مگذره. این نظامی از استادان دانشگاه نظامی مارشال فهیم است که در حمله انتحاری در برابر این دانشگاه به سختی زخم برداشته است. سیخ بسته میشه در پایشان دیگه دکتر سر. قد خونه میشه انشالله پایشان خوب میشه. نه خیلی پایشان خوب میشه. برالوی یک کسر داشت، زخم ناریه بود. در پول جرحی شیریان هم داشت و همه حالت زیر کنترل هم از شیریانش هم ترمیم شد. این جوان پایش را در یک عملیات در هلمند دست از داده است. خدایا پایم. این مرد که در حدود 30 سال جانهای دیگران را از ماین ها نجات می داد، خودش 5 سال پیش در انفجار یک ماین آسیب دیده است و بخش هایی از بدنش فلج شده است. از ناداری ها و سختی های زندگی قسم می کند و درد فرزندش که بیماری سرطان دارد برایش درد آورتر است. ما حاضر هستیم به سال هم حاضر هستیم و وقتی نشینیم تا اندازه حاضر هستیم به شرط ازی که دستاوردهای 20 سال از بین نره. دینمون خوشحال و غوارد و صدا رو بند تلپات رو بندستیم. من در سول تگیم، سول غوارد و دی منگ حق و کوک عرص منم شید. دا دی منگ خبی پا کلمنز تلالی دی، سی دی منگ غند وجود پا کلمنز اولار شید. من در سول تگیم،
صلح غواردو. جلال که سرباز اردوی ملی بود سالها در بخشای مرزی کار میکرد. او 2 سال پیش یک پایش را در عملیاتی در دنده غوری از دست داد. دشمن ضرور است با ما مسلمان ها، با افغان ها، تا نسل آینده ما اینمی کسیم نشه، اولادای ما، برادرای ما، دیگه افغان های ما، آینده جوان های ما در اردو، در طالب ها، در هر جایی که هستن، همی هر جایی دوست پای اعضای وجود خود های دوست میتن، همی افغان ها هستن، ما بازم رند میبریم. هدف ما این است نسل آینده ما هیچ کسیم قربانی نشه. با این هم این سربازان برای بلند نگه داشتن پرچم این کشور و به میان آمدن روشنایی در زندگی مردم گام برمی‌دارند.